خب حالا رئیس جمهور آمریکا، صدر اعظم آلمان، رئیس جمهور فرانسه، نخست وزیر انگلیس، اینا دارن از یه چنین موجودی، از یه چنین هویتی دارن دفاع میکنن و بهش کمک دارن میکنن. این معناش چیه؟ معناش این است که مسئله تبعیض نژادی که امروز یکی از مسائل مهم دنیاست و بشر چشمش باز شده و تبعیض نژادی یکی از نفرت انگیزترین عقاید و گرایش هاست، این آقایون معروف همشون معتقد به تبعیض نژادی هستن و هیچ مخالفتی با تبعیض نژادی ندارن. ولی اگر مخالف بودن، این با در عمل کردشون در مورد قضیه غزه و فلسطین خودشون نشان میده.